از این خاطر استاد عقیده هم با عظمت ترین استاد است به نزد الله، چون رسول الله صلی الله علیه و سلم استاد عقیده بود، با عظمت ترین شخص در جهان بشریت بود. شاگرد عقیده هم صحابه کرام بودن، با عظمت ترین شاگردا بودن. و مکتب عقیده مکتب نبوت بود، این هم با عظمت ترین مکتب بود. و پوهنتونی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تأسیس کرد بزرگترین با عظمت ترین پوهنتون بود، چون پوهنتونی بود با اساس عقیده تأسیس شده بود. مسجدی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم با اساس تقوا و عقیده گذاشته بود، مسجد نبوی، با عظمت ترین مساجد هستند. و به می شکل حکومتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم تأسیس کرد حکومتی بود با اساس زیر بنایش توحید بود، عقیده بود، یکتاپرستی بود، بهترین حکومت ها بود. از این خاطر اگر ما میخوایم استاد ما در خط رسول بره، او هم عظمت و عزت پیدا میکنه. شاگرد ما هم که در خط صحابه کرام برن، عزت و عظمت پیدا میکنه. مسجد ما مگر مسجد نبوی وارد شد و حکومت ما مگر حکومت رسول الله وارد شد، عزت پیدا میکنه.